کمای گل سلام. استوری نمبر 68. کتاب داستان راستان، رایتر آیت الله مطهری. این کست یک شورت بایوگرافی یک اوریتر یا یک خطیب از یونانی قدیم است. اول ما د فارسیش میخوانم، از بعد کست اور کوشش کنم که د آذرگی کست او ترجمه کنم. دموستنس خطیب و سیاستمدار معروف یونان قدیم که با ارسطو در 1 سال متولد و در 1 سال درگذشته‌اند، از آغاز رشد و تمیز و سالهای نزدیک بلوغ برای ایراد سخنرانی آماده می شد، ولی نه برای آنکه واعظ و معلم اخلاق خوبی باشد و نه برای آنکه بتواند در مجامع مهم و سخنرانی های سیاسی و اجتماعی نطق ایراد کند و نه برای آنکه در محاکم قضایی وکیل مدافع خوبی باشد، بلکه فقط به خاطر اینکه علیه کسانی که وصی پدرش و سرپرست خودش در کودکی بودند و ثروت هنگفتی که از پدرش به ارث مانده بود خورده بودند در محکمه اقامه دعوا کند. مدتی مشغول این کار بود، از مال پدر چیزی به دستش نیامد، اما در سخنوری ورزیده شد و بر آن شد که در مجامع عمومی سخن براند. در آغاز امر چندان سخنوری او مورد پسند واقع نشد. عیبهایی در سخنرانیش چه از جنبه های طبیعی مربوط به آواز و لهجه و کوتاه و بلندی نفس و چه از جنبه های فنی مربوط به انشا و تعبیر دیده می شد، ولی به کمک تشویق و ترغیب دوستان و با همت بلند و مجاهدت عظیم همه آن معایب را از بین برد. خانه زیرزمینی برای خود مهیا ساخت و تنها در آنجا مشغول تمرین خطابه شد. برای اصلاح لهجه خود ریگ در دهان می گرفت و به آواز بلند شعر می خواند. برای اینکه نفسش قوت بگیرد رو به بالا می دوید یا منظومه های طولانی را یک نفس می خواند. در برابر آینه سخن می گفت تا قیافه خود را در آینه ببیند و ژست ها و اطوار خود را اصلاح کند. آنقدر به تمرین و ممارست ادامه داد تا یکی از بزرگترین سخنوران جهان گشت. خلاصه کسته یک شورت بایوگرافی اوریتر است، یک مشهور اوریتر کسته در نام دموستنس کسته و او یک دنه چیزام بوده، یک استیتمنت هم بوده از چیزا کسته از اینشین گریس کسته. دیگه منی ازی بایوگرافی کسته این کسته دو پوینت کسته حساب کو که مطلب دو ایسه جو بایوگرافی کسته اینجی آیت الله مطهری استریس کده بلیش زیاد فوکس کده. اولی که و بچه نمیخواست مطلب یک درزگی کسته کوشش میکرد که یک دن خوب پبلیک اوریتر جور شنه، لیکن مقصدی از او این نبود که مطلب کسته گو دن خوب گو چیزا جور شنه، گو خوب معلم اخلاق جور شنه، یا فر مثال کسته گو دن خوب چیزا جور شنه، خوب تید وکیل جور شنه، یا گو دن پالیتیشن جور شنه. اصل مقصد از او مطلب موتیویشن، بیسیک موتیویشن از او ای بود که مطلب یک خوب پبلیک اوریتر جور شنه تاکه بیتنه او مرتکه که بابی ازی کسته چرکی ریزه بوده، بابی ازی کسته که میراث خو که اشته بوده، دولت که منده بوده اور پاور اترنی خور کسته گو کسی دیگر داده بوده، دیگه او کسته او پاور اترنی کسته میسیوز کده و میراث که از بابی ازی منده بوده که مطلب گو کلان اماونت بوده دیگه اور خورده بوده. وزی میخواسته کسته پبلیک اوریتر جور شنه تاکه اور کسته ده کورت ببره تاکه مطلب مو مالی که میراث که از بابیش منده تو خورده بوده اور کسته واپس کنه. خلاصه دزی کار کسته کامیاب نمیشه دیگه. اول نه اپیرنس ازی منی پبلیک سپیکینگ کامیابم نبوده دیگه. مردما کسته پبلیک سپیکینگ ازیر کسته خوش نمیماده دیگه. نه صرف آوازشم کسته مطلب صحیح نبوده، منی آواز شی کستم یک گلوک شورت کمینگ بوده و امو در کسته او کانتینت را که او پیش میکده مطلب موادی که مطلب در منی پبلیک سپیکینگ رو یوز میکده مطلب منی ازوم کسته یک گلوک میستیکس بوده. خلاصه دیگه ای کسته چیزا نمونه، گیو اپ نمونه و دوستایشم کسته اور مطلب کسته انکریج منه دیگه. ای اولنا پارتی بود. دویمنا پارتی است که مطلب او پرکتیس که میکده مطلب پبلیک سپیکینگ خور اور چطور پرکتیس میکده. مطلب خلاصه منی ازی موگه که
برای ازی که مطلب چیزا کنه مطلب چیزی لهجه خورست کنه د دان کست و ریگ مینداخته د آواز بلند کست شعر میخوانده و برای ازی که استمنیشی زیاد چنه و کست تر بگو طرف سربالکی کست برگو روڈ کی طرف سربالکی بوده اونجا دبل میکرده تا که استمنیخ برابر کنه و لنگتی شعرار کست کوشش میکرده که د یک نفس بخوانه و برای ازی که مطلب چیزی خوره باڈی لنگویج خور کستم طرف روی اینا استاده شده و تقریر میکرده تا که مطلب باڈی لنگویج خورم کسته روست کنه خلاصه و قص پرکتیس ونه تمام از کارار منو قص پرکتیس نه تا که منی تاریخ کسته یا منی یک دنه کلان چیزا جور میشه یک اوریتر یک استیتمنت جور میشه دیگه شما میتونین ایره کسته گوگل هم کنین منی ازی کسته ویکیپیدیا مطلب یک خوب لینکی چیزا داده بایوگرافی ازی رو داده یعنی مطلب شما میتونین اونایی که مزید میخوای درباره ازی خبر شونه دیگه یعنی اگر شما دبلی ویکیپیدیا بورین سرچ کن دیموستنس کسته یک خوب لینکی بایوگرافی ازی رو کسته میتونین پیدا کن خود کافی لینکی چیز است مطلب خوب دیتیل ریفرنس هم کسته داده که میتونین مزید علاوه ازی آرتیکل مزید کسی درباره ازی کسی سرچ کن و سورس هم کسی پیدا کن امیدنم که خوش شما ماده باشه شورت بایوگرافی دیموستنس کسی تشکر